گاهی با یک انفجار، یک دود سیاه از دوردست، یک خبر تمام دلمان را می‌لرزاند. همان لحظه‌ای که آسمان شهری آشنا خاکستری می‌شود. دلمان هزار تکه می‌شود برای فامیل، برای دوستی که آنجاست، برای صدایی که شاید دیگر نباشد. چه زود یادمان می‌افتد که چقدر دلمان برای عزیزانمان تنگ می‌شود. چه زود به خودمان می‌آییم که نکند دیگر فرصت گفتن دوستت دارم نیاید. دیشب انگار دلهایمان با هم حرف زدند. یکی یکی زنگ زدیم، پیام دادیم، صدای یکدیگر را شنیدیم و گفتیم خوبی؟ کجایی؟ سالمی؟ و شاید زیر لب آهی کشیدیم. ای کاش همیشه همینقدر همدیگر را به یاد می‌آوردیم.